درود دوستان گلم، یاشار هستم. به چنل آرتیم یاش تریدر دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر من می‌بینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت سلامتی برخوردار باشید. و اگر احیانا دل مشغولی، نگرانی تو دلتون هست، از خدای مهربون میخوام که در کوتاه‌ترین زمان ممکن این دل مشغولی‌ها و ناراحتی‌ها رو از دلتون بیرون بکنید، چرا که شما شایسته آرامش تو قلب و روحتون هستید که جان دلتون بهش نیاز داره. بعد از مدت‌ها تحلیل متفاوت بیت کوین رو در خدمت شما هستم. خیلی تبریک میگم به هولدرهای ارز دیجیتال. کلا هر ارزی که دارید الان مطمئناً تو سود خیلی خوبیه. خیلی خوشحالم که تقریباً یک ماه پیش چند سبد ارز دیجیتال بسیار بسیار ارزشمند معرفی کردم. خیلی از دوستان میگفتن چرا هی ارز معرفی نمی‌کنی، چرا ارز معرفی نمی‌کنی. من منتظر یک تاییدیه روانشناسی بازار بودم و تقریبا از یک ماه پیش من سیگنالش رو دریافت کردم و به صورت رگباری شروع کردم به ارز معرفی کردم. گفتم الان موقع خریده. هم سیگنال خرید چارت ها برای من کاملا محرز بود، همین که کاملا سعی کردم هر اونچه که خودم تو سبد خودم داشتم رو برای شما معرفی کردم. این همین پستی که شما دارید میبینید 14 مم کوین مال یک ماه پیشه و اونجا نوشتم زندگیتون رو عوض میکنه و خوشحالم از این بابت که این پست گذاشته شد و دوستانی که الان این ارزا رو خریدن خیلی به این پی ام میدن و تشکر میکنن. من وظیفم بود که این چیزی که تو چارت دارم میبینم رو به دوستان بگم و بعد اون هم سبد میم کوین معرفی کردم، توکن های سولانا رو معرفی کردم. ببینید همشون مال 3 هفته پیش هستن. دقیقاً سیگنال های خریدیشون رو من رو چارت دیدم، سریعا پست گذاشتم. امیدوارم که دوستان خریده باشن. خیلی از دوستان به این پی ام دادن، تشکر کردن. خیلی خوشحالم که تونستم زندگی خیلی ها رو با همین میم کوین ها عوض کنم. اگه واقعا من حالا ویدیوی مختص همینو میذارم، بالای 1000% سود کردن دوستانی که تو این ویدیوها سعی کردن ارزایی که من معرفی کردم بخرن. ببینید سوی رو معرفی کردم، میم کوین های سوی رو، آلت کوین های انفجاری برای تعادل رو معرفی کردم، شت کوین ها رو معرفی کردم، اینجا توکن های سولانا رو معرفی کردم، مم کوین ها رو معرفی کردم، شت کوین ها رو معرفی کردم. اینا حداقل نصف اینا رو هم می‌خریدید الان بالای 1000% تو سود بودید. حالا ویدیوشو حتما میذارم، برید این ویدیوها رو ببینید که من تو چه قیمتایی در واقع ارز رو به شما معرفی کردم. اما امروز می‌خوایم بعد مدت‌ها بپردازیم به چارت بیت کوین، ببینیم که بیت کوین چجوریه. خب همه دوستان میدونن من روش RTM هستش و با فیبوناچی و نمیدونم خط روند و مووینگ اوریج و خطاطی و نقاشی و اینا کاری ندارم و از هیچ گونه اندیکاتور و اسیلاتوری هم استفاده نمی کنم، چون ذاتاً اندیکاتور واقعی چارت خود قیمت خواهد بود. اما بریم روی چارت از تایم فریم بالاتر شروع کنیم به تایم فریم پایین، ببینیم که اصلا این مدت چه اتفاقی افتاد. و خدا رو شکر میکنم که من بیت کوین رو تقریبا روی هم 53000 و هم 59000 سیگنال بایش رو داخل چنلم گذاشتم و تا همین الانش هم بازه و نتایجش داخل همین یوتیوب به صورت روزانه دارم میذارم و بیش از 500% سود فقط با یک معامله و بیش از $50,000 باعث شد که من اکانتم افزایش پیدا بکنه با همین یک معامله و خدا رو شکر میکنم. امیدوارم دوستانی که تو این معامله با من همراه بودند نتیجه خوبی گرفته باشن. اما بریم برای اینکه خود چارت بیت کوین رو ببینیم به چه وضعیتی هستش و اصلا چه سناریویی رو پشت سر گذاشته، چه بلایی سرش اومد، چه روندی رو پشت سر گذاشت که این اتفاقات براش افتاد و ما چطوری اصلا تونستیم این پوزیشنی رو که اعلام کردیم رو نگه داریم و تونستیم تا الان کنارش بمونیم و بهش پایبند باشیم. خب دوستان نازنینم، قبل اینکه به تحلیل به روش RTM بپردازیم، من معمولا گپ های CME رو بهش توجه دارم و اکثر موقع ها گپ ها به ما یک نشونه هایی میدن. ببینید گپ تیپسه، یه چیز 100% نیست، ولی معمولا قیمت به گپ هایی که اتفاق میفته احترام میذاره و میاد گپ ها رو پر میکنه و همونجوری که توی CME دارید میبینید یه گپ خیلی بزرگ ایجاد شده، محدوده $77,000 الی $80,000
پس احتمالی که این قیمت این محدوده ها رو ببینه بسیار زیاده. اوکی، این محدوده ها رو یادتون باشه با محدوده های RTM'i که به دست میارم هم مقایسه بکنید و ببینید که چقدر با هم دیگه همپوشانی دارن. اما بریم به روانشناسی بازارم یه سر بزنید. دوستان این پایین این چیزایی که من گذاشتم اندیکاتور نیستن ها، اینا شاخصهای روانشناسی بازارن، شاخصهایی هستن که میشه روانشناسی بازار رو بهش از روی این استفاده کرد و به دست آورد. اینا رو من بهتون قول دادم که آموزشش رو حتما براتون بذارم. من به کمک اینا خیلی سیگنال های خوبی دریافت کردم برای چرخش های ماژور بازار و اگر اصلا شما همین از این دوتا ابزار استفاده بکنید و بیاید هیستوریش رو ببینید، قشنگ بهتون یاد میده که به چه صورت باید با این دوتا ابزار کار بکنید. در واقع دوتا شاخص ولاتیلیتی و فاندینگ ریت ها هستند که نشان دهنده ترس و طمع و حرکت بازار هستش که این دوتا رو با هم دیگه ما میتونیم ترکیب بکنیم و سیگنال های خیلی خوبی دریافت بکنیم. اول اینکه من هنوز نشونه از چرخش بازار رو نمیبینم تو این سیستم. خب با توجه به اینکه ولاتیلیتی بازار بالاست و هنوز طمع بالاست و همچنین حرکت حالت سودی داره، هرچند که برای بررسی این دوتا فاکتور با هم دیگه خیلی حالتهای مختلفی وجود داره که من توی ویدیویی قول میدم که این آموزش روانشناسی بازار رو، شاخصهای بازار رو براتون توضیح بدم که چطوری از اینا استفاده بکنیم. اما بازار هر اصلاحی بدهد فعلا اصلاحه. خب مشخصا بعد از هر حرکتی، بعد از هر اسپایکی بازار نیاز اصلاح بکنه، اما چرخش ماژور بازار نیست که بگیم آقا بازار اومد دیگه ریخت و از این خبرها نیست، چون بازار همچنان طمع دارد، هنوز جا دارد که طمع بیشتری داشته باشد. من اینجا دارم میبینم که هنوز خیلی جا داره طمع بیشتری بگیره و از طرف ولاتیلیتی بازار هم هنوز صعودی هستش. به محض اینکه من نشونه‌ای از چرخش بازار رو ببینم، حتما چنل تلگرام من داشته باشید، RTM یاش تریدر. من اونجا به محض اینکه اینجا تغییری ببینم به شما توضیح خواهم داد. من بخوام اینو توضیح بدم که چه اتفاقی داره میفته، چه اتفاقی داره نمیفته، خودش 1 ساعت 2 ساعت ویدیوه که چطوری ما از 2 تا شاخص استفاده بکنیم. خودش یک دنیای روانشناسی بازار و شاخص‌های روانشناسی بازار. کلا تریدرهای حرفه‌ای از این شاخص‌ها بسیار ازش بهره میبرن. موقعی که چارت میخواد شما رو تریک بزنه، از این شاخص‌ها میشه خوب استفاده کرد. فقط این شاخص‌ها هستن که تو تایم فریم بالا ازش استفاده میشه کرد و توی چرخش‌های ماژور بازار مثل حالت‌هایی که الان وجود داره بسیار به شما کمک میکنه که فعلا من نشونه‌ای از چرخش بازار رو اینجا نمیبینم. من فکر میکنم هنوز سقف بعدی خواهیم داشت. الان اگه داره اصلاح میده فعلا اصلاح هستش تا ببینیم که کجا میتونه اصلاح بده. حالا جلوتر بیشتر در موردش یاد میگیریم. آیدی چنل من رو حتما داخل این کامنت ها پین میکنم، داخل توضیحات هم میذارم که از آپدیت ها مطلع بشید. چون دوستان من اگه بخوام هر آپدیت رو بیام هی ویدیو بسازم، برای من بسیار زمان بر خواهد بود، چون من بسیار سرم شلوغه توی ترید و کارهای دیگه و هر آن نمیتونم ویدیو بسازم برای تحلیل. پس حتما RTM یاش تریدر رو ببینید. هم سیگنال اونجا میذارم، یعنی جایی که خودم دارم ترید میکنم و میذارم، و هم اینکه آپدیتی باشه برای بازار یا ارز جدیدی بخوام معرفی بکنم به صورت سیگنال 24 ساعته، چون برای اونا من دیگه نمیتونم ویدیو بسازم. حتما چنل منو داشته باشید، بتونید استفاده بکنید. RTM یاش تریدر سرچ بکنید داخل تلگرام میاره، لینکش هم داخل کامنت ها براتون پین خواهم کرد. اما بریم سراغ خود چارت بیت کوین توی پلتفرم فایر. اما بریم سراغ تحلیل اصلی بیت کوین. ابتدا یک تصویر بیگ پیکچر از بیت کوین داشته باشیم. اینکه یه سری از افراد خزوخیل داخل اینستاگرام حرف از بیت کوین $15,000 میزنن و موقعی که قیمت اینجاها بود همش حرف از $15,000 میزدند. اول اینکه اگه اونا رو میشناسید حتما لینک این ویدیو رو بهشون بدید که این مقدار یاد بگیرن که چه موقعی بیت کوین $15,000 میشه و همین الان برای شما توضیح خواهم داد. بحث پازهای حرکتی هستش و ما تا پازها رو نشناسیم به هیچ عنوان نمیتونیم بگیم که همینجوری عشقی بدون هیچ دلیلی بگیم آقا بیت کوین $15,000 خواهد شد.
قیمت بین گره‌های هم مقیاس حرکت میکنه. قیمت به قول سلمان انفرادی مثل قلعه ها حرکت میکنه و بین درب‌های ورودی و خروجی قلعه ها حرکت خواهد کرد. ببینید شما تو تایم فریم هفتگی، من همینجوری از تایم فریم بالا شروع میکنم تا 15 دقیقه با هم دیگه بیت کوین رو با هم دیگه بررسی میکنم. مطمئنا این تحلیل برای شما اگه برای اولین بار دارید این تحلیل رو از چنل من میبینید احتمالاً تازگی خواهد داشت و به شما قول میدم اگه این تحلیل رو ببینید دیگه هیچ تحلیل دیگه ای رو نگاه نخواهید کرد، چون اینجا خبری از اسیلاتور و اندیکاتور و مووینگ اوریج و نمیدونم این نقاشی هایی که داخل چارت میکنن و از این خبرها نیست. اینجا ما فقط با خود قیمت کار داریم و مهمترین اندیکاتوری که برای چارت خوانی شما نیاز داری خود قیمته. حتی شکل کندل هم برای ما هیچ در واقع استفاده ازش نخواهیم کرد. اوکی، اینجا فقط روشیه که خود چارت به ما میگه چی کار داریم میکنیم. خب ببینید ما توی تایم فریم هفتگی اگه توجه بکنید یک قلعه بزرگ داریم که از کف تقریبا من اینو فعال بکنم براتون که تقریبا از کف 15500 تا سقف 69000 یعنی ATH قبلی ما این پاز حرکتی رو داریم. یه قلعه است اوکی که قیمت میتونه واردش بشه و عکس العمل نشون بده. اینکه این قلعه از نوع قلعه هایی باشه که بتونه قیمت رو هولد بکنه که ما توی RTM بهش میگیم فلگ لیمیت، یا اینکه فلگ باشه و یک پاز باشه و قیمت رو بتونه از خودش عبور بده، چون پشت چارت چیزی نداریم و نمیتونیم تشخیص بدیم که این پاز ما از نوع فلگ لیمیت هستش یا فلگ، نمیتونیم بگیم که قیمت رو میتونه هولد بکنه یا نمیتونه هولد بکنه. ولی تو تایم فریم های پایین به راحتی میشه گره ها رو تشخیص داد که آیا فلگ لیمیت هستن یا فلگ هستن با روش هایی که حالا جلوتر من ازشون نام میبرم. پس در حال حاضر ما نمیتونیم بگیم این گره فلگ لیمیت یا فلگ، اینکه پاز داشته باشه. اما ما با توجه به این که نمیتونیم پشتش رو تشخیص بدیم و حتی نشونهایی که اینجا هست رو هم نمیشه ازش کمک گرفت، یعنی 50-50 هستش، در این مواقع این حرکت های بزرگ رو ما فعلا فلگ در نظر میگیریم و میگیم پاز حرکتی درش وجود داره و این فلگ ما یه درب ورودی داره و یه درب خروجی داره و درب خروجی این در واقع همون افتیار ما، این گره هفتگی ما اینجا تشکیل شده و تایید شد. این گره قرمز رنگی که شما دارید میبینید و کفش 49000 و سقفش 73000 درب خروجی این پاز هستش. وقتی قیمت اینجا هستش شما رو چه حسابی میگید که قیمت میاد $15000؟ ببینید قیمت قبلا با این پاز حرکت میکرد، یعنی قبل اینکه این پاز تایید بشه و قیمت اینجاها بود ما درگیر این پاز بودیم، این پاز کوچیک این پشت. اوکی، ما چطوری تشخیص دادیم که قیمت هیچ وقتی که $15000 نمیاد؟ اوکی، ما بر اساس این پاز بود. وقتی قیمت این کندل سبز رنگو زد و این خط این در واقع دشی که شما میبینید شکست و محدوده 32500-600 شکست، من تقریبا مخصوصا بعد اینکه تونست این گره قیمت رو هولد بکنه تو محدوده 38-39 هزار دیگه مطمئن شدم که قیمت پایین نمیاد. چرا؟ چون ما از این محدوده تقریبا تا این محدوده پاز داشتیم و قیمت باید حرکت میکرد چون ما انگالف داشتیم و وارد یک فضای جدیدی شده بود و مقیاس عوض شد و به خاطر همین بود که من اینجا تو بولران قبلی سبد معرفی کردم. مثل همین جایی که من اینجاها بود سبد معرفی کردم، اینجا هم سبد معرفی کردم و بچه‌ها حداقل اینجا بین 800 الی 1000% سود کردن. الان بریم داخل چنل یوتیوب 8-9 ماه پیش رو با هم دیگه ببینیم. ببینید دوستان، این چنل یوتیوب من ارزهایی که خودم هولدر بودم توش واقعا و خیلی وقتم دارمشون یکی یکی معرفی کردم و گفتم دوستان بخرید و نقطه ورود دادم بهتون. ببینید فلوکینو 1 سال پیش
اوکی، استارلینک این استارلینک توی بولران قبلی یک سود 1000% داد، اما تو بولران جدید دیگه معرفیش نکردم تو این سبدایی که اخیر، چون دیگه حرکت خوبی ازش ندیدم، ولی اون موقع 1000% سود داد. برید این تحلیل‌ها رو ببینید یه سال پیشو. بعد چی معرفی کردم؟ اومدم شیبا رو 11 ماه پیش معرفی کردم. اون موقع ببینید شیبا کجا بود، یه صفر اضاف داشت رو 7 بود. سولانا رو معرفی کردم روی قیمت 40-50 دلار بود. بعد اون اومدم چیکار کردم؟ پپر رو معرفی کردم 10 ماه پیش، گفتم بخرید. تا همون بلوران قبلی بیت کوین تو اون موقع تقریبا محدوده 30-40 هزار دلار بود، چون من میدونستم که دیگه پاز باز شده، ما به طرف سقف خواهیم رفت و تا همین بلوران بچه‌ها تا سقف نزدیک 1000% از اینا سود گرفتن. 1000% از اینا سود گرفتن. من هر وقتی به صورت رگباری ارز معرفی میکنم بدونید که داخل چارت یه چیزی دیدم، بدونید که من یه ارز الکی معرفی نمی کنم، نه در زمان بدی معرفیشون میکنم، نه در واقع حالت خاصی از بازار معرفی میکنم. یه چیزی داخل چارت میبینم که من ارزها رو سریع معرفی میکنم و توی یک ماه گذشته من به صورت رگباری ارز معرفی کردم، ابتدای ویدیو بهتون نشون دادم و یه چیزی در چارت دیدم که جلوتر میریم با هم دیگه میبینیم. حتما ما تو این اسکیل یه پاز از سقف تا کف داریم که درب ورودی داره. اوکی، درب ورودی داره، اصلا جدا از این که این گره فلگ لیمیت یا فلگه. اوکی، فعلا فلگ در نظرش میگیریم. درب ورودیش کدومه؟ این دهانه‌ای که تشکیل داده، این دهانه‌ایه که تشکیل داده. درب ورودیش آقا، این میتونه درب ورودیش باشه. درسته این پشت چیزی نداریم و ما نمیتونیم دقیقا مشخص کنیم که 100% این درش هست یا نه، اما با توجه به که اینجا یه مینور ماژور تو تایم فریم پایین من دیدم، مطمئن شدم که این وقتی سقفش رد شد دیگه این در بشه. خب ما چه موقعی این پاز به این بزرگی باز میشه و قیمت 19500 دلار رو میبینیم و اون موقع شما هر چه ارز دارید باید بخرید. تو تایم فریم هفتگی داریم صحبت میکنیم. قیمت 49049 دلار، یک عطف قیمت بیت کوینه، یک نقطه عطف بیت کوینه. این اگه بشکنه ما تو بازگشت قیمت ارزامون رو میفروشیم، یعنی این کف بشکنه ما پاس تا این پایین بازه، قیمت تا 19 میاد. اندیکاتور و اوسیلاتور رو نمیدونم واگرایی اینا رو بذارید کنار، ما اینجا با پاز و مقیاس و اسکیل و سینکرونی کار داریم. حالا جلوتر در مورد سینکرونی هم صحبت خواهیم کرد. پس دوستان بیت کوین 15000 دلاری به همین راحتی نیست ما اینجا باشه بگیم آقا قیمت 15000 دلاره. اینا همه داستانه، فقط برای ویو گرفتن دوستان، به همین راحتی نمیشه صحبت کرد. خب ما باید صبر بکنیم تا 49000 دلار قیمت بیاد پایین بعد قیمت ارزامون رو بفروشیم؟ نه، تو این تایم فریم بیشتر از این به ما نشون نمیده. باید بریم تو تایم فریم پایینتر عددهای بالاتری رو هم پیدا بکنیم که قبل اینکه قیمت بیاد 49000 دلار باید این خودش هم یه پازه، اینم خودش یه در داره، باید در اون رو پیدا کنیم. هم مقیاس 49000 دلار رو باید پیدا کنیم، بگیم که اون رد بشه ما 49000 دلار رو ببینیم. پس بر اساس این تایم فریم ما تا 49049 دلار رد نشه نمیتونیم 19000 دلار رو ببینیم و این 49049 دلار بسیار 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 مهمه. یادداشت کنید دوستان، من هستم شما هم هستید، بسیار مهمه. پس مادامی که قیمت بالای 49049 دلار هست قیمت هیچ وقت دیگه این زیرزیرا نمیاد، خیالتون راحت باشه. اما میتونیم تو تایم فریم های پایینتر قیمت های بالاتری هم ببینیم قبل اینکه 49000 دلار بیاد که درب این پاز هستش چه قیمتی رو میتونیم پیدا بکنیم. من دارم سعی میکنم به زبان خیلی ساده صحبت بکنم و اصلا از اصطلاحات تخصصی RTM استفاده نمی کنم، چه مقدماتی، چه ادوانس، چه سوپر ادوانس، چه اولترا سوپر ادوانس. به هیچ عنوان از اصطلاحات عجیب استفاده نمی کنم.
پازم که دارید شما میگید در واقع فضایی است که قیمت اونجا میتونه به راحتی حرکت بکنه. ما به اینا میگیم پاز، پرایس اکشن زون. اینا چطوری به دست میاد و اینا و تعریفش چیه؟ دوستان من مقدماتی رو به صورت کامل حتی در اونجا هم پاز رو صحبت کردیم. بذار من اینجا داخل یوتیوب بهتون نشون بدم، دوستانی که دنبال آموزش هستن حداقل ببینن به راحتی بتونن پیدا بکنن آموزش‌ها رو. ببینید دوستان، وارد صفحه یوتیوب من بشید، از این قسمت پلیلیست رو کلیک بکنید. من تمام مطالبی که داخل چنل من قرار دادم دسته بندی شده است و براش پلیلیست گذاشتم و شما به راحتی میتونید به مطالب دست پیدا بکنید. ببینید وقتی رو پلیلیست کلیک میکنید مجموعی از من مجموعاً 592 تا ویدیو تا حالا گذاشتم داخل یوتیوب، همشون دسته بندی شده هستن دوستان. یه دشون برای ارز دیجیتال هستن که کلا در مورد سبد هست، یه دشون در مورد تحلیل ها هستن، یه دشون برای آموزش های صرافی هستن، یه دشون برای ایردراپ ها هستن، یه دشون ببینید بیاید پایین اینجا ببینید از این اول شما بیاید تمام آموزش ها رو به ترتیب میتونید ببینید، به ترتیب حتی اینجا گفتم RTM چیست تو چرایی و همه چیزش، روش FSCM چیه برای آموزش اینا، تو این همه چی میتونه پیدا بشه. هر آنچه که شما نیاز دارید اینجا وجود داره. هم وبینارها رو گذاشتم اینجا، الان این مقدار سرعت اینترنت پایین لود نمیشه، فیلتر شکن این مقدار دچار مشکل. ببینید این الان ویدیوهای درس به درس دوره مقدماتیه، همین اولش میتونی ببینید. اینم وبینارهایی که تا حالا برگزار کردیم، بیش از 20 وبینار 4-5 ساعته من اینجا برگزاری کردم، میتونه بهتون کمک بکنه. اینجا هم نزدیک 9 تا درس هست، تازه 28 ستاب شگفت انگیزم داخل همین گذاشتم که 2 تا ویدیوی 1 ساعت است که برای اولین بار 28 ستاب واقعا اعجوبه هستند. میتونه به شما توی چارت خیلی کمک بکنه. بنابراین دوستان قیمت 19510 دلار در صورتی امکان پذیر خواهد بود که ما 49049 دلار رو پشت سر بذاریم. خیلی هم جالب، عدد باحال و روندی هم شده. اینا اعدادی هستند که من بهشون اعتقاد دارم که اگه عددها خیلی روند میشه و معنادار هستند. و پس به این صورت کسی به شما حرف از بیت کوین و 15000 دلار زد یه داستانی بیشتر نیست و حالا ما با این نقطه خیلی فاصله داریم و قبل اینکه به 49049 دلار برسیم خیلی جاها باید رد بشه که ما به این محدوده برسیم. اما بریم برای تایم فریم روزانه ببینیم به چه صورت هستش. من هفتگیمو هاید کنم. خیلی از دوستان ممکنه بپرسن این چه پلتفرمیه؟ پلتفرم جی فارکس هست دوستان. تمام امکانات تریدینگ ویو رو چه بسا خیلی بهتر از اون به صورت رایگان در اختیار شما قرار میده. من آموزش جی فارکس رو هم به صورت کامل براتون قرار دادم. پلتفرم بسیار پرکاربردی، پلتفرم بسیار خوشگل و تمیز هست، بسیار دقیق، ابزارهای خیلی تمیزی داره. شما حتی میتونید تو این ترید دمو بزنید، بک تست بگیرید، فوروارد تست بگیرید، ریپلای بگیرید. اکانتش هم میتونید از بروکر دوکاسکوپی که معرفی کردم، یک بروکر سوئیسی هستش، معرفی کردم، اونجا میتونید استفاده بکنید. لینکش رو داخل توضیحات براتون قرار میدم که بتونید از این پلتفرم استفاده بکنید. مخصوصا اونایی که میخوان RTM کار بکنن این پلتفرم خیلی براشون کاربردی خواهد بود. مثلا تایم فریم دیلی بیت کوین رو داریم میبینیم. موقعی که قیمت سقف تقریبا 73000 دلار رو ثبت کرد، بعد اینکه تشکیل دهانه رو میخواست بده، شروع کرد به اصلاح کردن. شروع کرد به اصلاح کردن. اون موقع من یکی یا الا 2 تا تحلیل بیت کوین گذاشتم و موقعی که این کف رو زد، خیلی موقع من وقت نمی‌کنم ویدیو بسازم، داخل کانال تلگرام میذارم. حتما بهتون گفتم حتما عضو باشید. RTM یاش تریدر رو داخل توضیحات قرار میدم، داخل کامنت هم پین میکنم. این کف رو رسما اعلام کردم اینگالفه و به تارگت نرسیده. گفتم لوی پایینتری خواهیم داشت و تمام تریدایی که من حداقل فکر کنم بالای 15-20 تا ترید فقط داخل این باکسه زدم. همه نتایجش هم داخل این یوتیوب بارگذاری شده، هم داخل این اینستاگرام گذاشتم، هم داخل چنل تلگرام. دوستان از چنل من فیک بسیار ساخته شده، هم داخل تلگرام هم داخل این اینستاگرام.
RTM یاش تریدر بدون هیچ پسوند اضافه ای چنل اصلی من هستش. لطفاً پول کلاهبردارا رو نخورید، چون دیدم چنل هایی میسازن میان درخواست پول و نمیدونم یه سری چنل ها و یه سری سایت های سرمایه گذاری کلاهبرداری معرفی میکنند و حواستون باشه گول نخورید. هم داخل این اینستاگرام، هم داخل چنل تلگرام، هم داخل یوتیوب من فقط RTM یاش تریدر بدون هیچ پسوندی ام. فقط RTM یاش تریدر وان یه عدد بهش اضافه بکنی میشه PV خصوصی من. میتونید شما پیام بدید به من داخل تلگرام، با من مستقیما صحبت بکنید. من تا اونجایی که وقت داشته باشم من روزانه بیش از 300 400 تا پیام دریافت میکنم، ولی سعی میکنم که همه رو جواب بگم. یعنی در روز توی اسکیجول روزانه‌ام یک زمان خاصی رو اختصاص دادم به جواب دادن به بچه‌ها، کمک کردن بچه‌ها، چون من هدف اینه که واقعا بچه‌ها رو راهنمایی بکنم. من اونجا گفتم اینگالفه. چون بر اساس ردیابی سفارشاتی که اینجا من رفتم استفاده کردم از روش‌های F-SWAP، T-SWAP و R-SWAP. حتما الان همتون میخوایم بپرسید اینا چیان؟ اینا یه سری مفاهیم فوق پیشرفته هستند و بخوام در مورد اینا صحبت بکنید که انتظار ندارید من اینا رو صحبت بکنم براتون. حداقل یه سال و نیم فقط باید در مورد اینا صحبت کرد. یه چیزای پیشرفته است. من تو دوره پیشرفته و فوق پیشرفته که انشالله با یه شرایط خیلی خاصی آغازش میکنیم و بچه‌ها رو آموزش میدیم، اونم به صورت کاملا رایگان. من اینجا دوره فروش نیستم، سیگنال فروش هم نیستم. فکر نکنید که من الان دارم بازارگرمی میکنم برای دوره فروشی، از این خبرها نیست. من فقط به یه سری افراد خاصی که استعداد این کار رو دارن و با من دارن فعالیت میکنن آموزش رو شروع میکنیم. حتما فعلا یکم سرم شلوغه برای آموزش، چون درگیر بولران بودم، درگیر تحلیل های خودم بودم، تریدای خودم بودم. دیدید دیگه تریدامو دارید میبینید. به خاطر همین فعلا وقتش رو ندارم، اما به موقع شروع خواهم کرد. پس من اینجا به زرس قاطع گفتم اینگالفه و دیدید که تریدش هم زدیم و لوی پایین تری زد. بازم به این روش برگشتم عقب، گفتم باید قیمت این باکس سبز رو بیاد بزنه. اما توی لوی بعدی من وارد ترید نشدم، یعنی کف 49000 رو من اصلا ترید نکردم. اوکی، چرا؟ شما ببینید من یه علامت تعجبی هم اینجا زدم. اگه شما با دقت به این نگاه بکنید، تو تایم فریم های مختلف، توی دیتا های مختلف نگاه ببینید چند پیپ دیگه مونده به این باکس سبز رنگ برسه. ببینید بازار چقدر عجیب و غریبه. من این برای من اینگالف بود. گفتم این هنوز به قیمت نرسیده، اما 1% 2% احتمال دادم شاید این اختلاف دیتا باشه، یا معمولا اینجور مواقع داخل چارت من اینا رو به تارگت رسیده حساب میکنم. اما شاید گاهی اوقات انقدر اطلاعات دیتا دقیقه که واقعا نمیخوره. گاهی اوقات من دیدم واقعا نمیخوره، یه پیپ زیرش میزنه دوباره قیمت حرکت میکنه. پس من اینجا رو اینگالف حساب کردم و گفتم فعلا برای من اینگالفه، مگر اینکه این بالا من یه چیزایی ببینم، اینجا رو سو بودم، یعنی 50-50 بودم. گفتم این به تارگت بازم نرسید، اما با توجه به این که حرکت بسیار شارپ برگشت، یه سری تیپس هایی که هست دیگه، و از اونجایی که قیمت اینجا اومد یه گری رو تشکیل داد، های بالاتری تشکیل داد و اومد زیرش نقدینگی رو زد و من تو MPLش در همین محدوده $52,000 گفتم که بای رو شروع کنم با توجه به اینکه یه چند درصد احتمال دادم که شاید این به تارگت رسیده باشه، چون خیلی سریع برگشت. معمولا نقطه‌های فیک اوت خیلی سریع برمیگردن، ولی هنوز مطمئن نبودم. اما من یک کفسازی خیلی کاربردی دارم، اونم اینه که موقعی که قیمت میاد MPL رو بر میداره و تاییدیه میده و سقف و میشکنه، مجددا ورود میکنم. دیدین دوباره رو $59,000 صفر بیپ ورود کردم. اینجا رو تایم فریم کم کردم، نقطه همه قیاسش رو پیدا کردم، یه در واقع ورودی هم اینجا پیدا کردم، با فرض این که هنوز شک داشتم که اینجا ممکنه اینگالف باشه. اما بعد اینکه این دهانه اومد تاییدیه رو داد، در این محدوده دیگه مطمئن شدم این نقطه اینگالفی نخواهد بود، یعنی به تارگت
احتمالاً رسیده باشد، ممکن هم نرسیده باشه. یعنی تایید داده رفته بالا نشون نیست که این حتما به تارگت رسیده باشه. این نشون میده که این یک ممکنه FL نباشه، یعنی قیمت برگرده توش ازش رد بشه و یک فلگ ممکنه باشه. یعنی این دهانه ما که تو تایم فریم هفتگی دیدیمش ممکنه یک فلگ لیمیت باشه و قیمت رو هولد بکنه بعد اینکه قیمت واردش بشه، یا ممکنه فلگ باشه و پاز باشه قیمت کامل ازش رد بشه. اوکی، اما فعلا با این مشخصات برای من فعلا فلگه، یعنی قیمت واردش بشه قیمت میتونه تا این محدوده بیاد. اگه یادتون باشه تو تایم فریم بالاتر گفتم این محدوده 49.049 که این کفش بود، حالا اینجا یه مقدار عدد جابجا شده به خاطر اینکه این شادوها تو تایم فریم های مختلف یه مقدار جابجا میشن. اوکی، قبل اینکه اینجا بیاد ما بالاتر یه اعدادی رو میتونیم پیدا بکنیم، یعنی پاز قبلیشو باید بیایم بررسی بکنیم و پاز ما از نظر من این الان یه پازه، باز هم یک پاز، یه درب ورودی داره و یه درب خروجی خواهد داشت و از دیدگاه من الان در این تایم فریم درب ورودی این پاز با توجه به اینکه گذشته نداره و نمیشه آپرشو به دست آورد، اما با یه سری تیپس ها، با یه سری حقایقی که داخل این محدوده دیدم، تو این تایم فریم درب ورودی این پاز اینه، یعنی این گره هستش و بعد اینکه قیمت اینجا رو هولد کرد من دیگه مطمئن شدم که باید تمام سفارشامو باز نگه دارم و اینجاها بود که من شروع کردم به ارز معرفی کردن، تقریبا از 1 ماه پیش. اوکی، پس قیمت قبل اینکه 49.049 یا 48,734 ببینه و هواپیما اینجا فرود بیاد و اینجاها علامت جایی است که معمولا خبر میاد. خبر قبل اینکه بیش از اون ما تو چارت میتونیم ببینیم، اینجا هست که دادگاه ها اینجا تصمیم بگیرن که آقای قیمت رد بشود یا نشود. اوکی، قبل اینکه قیمت بیاد این محدوده که تازه این بشکنه بعد بگیم میره 19,000 درب داره. اینجا دربش کجاست؟ 65,120 دلار. دوستان یادداشت بفرمایید، ما برای اینکه بیت کوین 50,000 دلاری رو ببینیم باید قبل 65,120 رو بشکنیم، دربه باز بشه، با خیال راحت بتونیم 48,734 رو ببینیم. آیا عددی بالاتر هم میتوانیم پیدا بکنیم که منتظر نباشیم تا 65,120؟ جواب بله، باید در تایم فریم پایینتر این اتفاق بیفته و محدوده رو پیدا بکنیم. پس من اینجا چراغ قوه رو روشن کردم، رفتم تو تونل، محدوده ای که قیمت باید می اومد فیک اوت میکرد و به دست آوردم، اینجا رو اینگالف حساب کردم، اینجا رو اینگالف حساب کردم و اینم با شک اینگالف حساب کردم، چون کم پیپ گفتم شاید این شادو اشتباه باشه، اما با توجه به که اینجا یعنی تاییدیه رو داد، سوینگر رو من اینجا دیدم، بعد تازه یک مینور ماژور هم درش دیدم، دیگه مطمئن شدم که میشه دیگه ورود کرد، حداقل تو MPL نوع 1 ایفی حد فاصله های اینجا لو میشه، لو و لوور لو میشه MPL و اینجا من ورودمو زدم. بعد اینکه دهان تاییدیات حجمش هم زیاد کردم، همونجوری که دارید توی تصویر، من سعی میکنم تصویر رو بذارم براتون، ورودم در 2 نقطه بوده. پس ما میتونیم تایم فریم کم بکنیم. پس دوستان تو این تایم فریم عدد 65,120 برای ما بسیار مهم خواهد بود که بتونیم برای بیت کوین 50,000 دلاری برسیم. پس قبل اینکه بیت کوین 19,000 دلاری رو ببینیم باید 50,000 دلار رو ببینیم و قبل اینکه 50,000 دلار رو ببینیم باید 65,120 دلار رو ببینیم و بشکنیمش که درب این قلعه باز بشه، بتونیم این پاز حرکتی رو پشت سر بذاریم. پاز، پرایس اکشن زون، محدوده‌ای که قیمت به راحتی حرکت می‌کند. اما بریم تایم فریم پایینتر ببینیم محدوده‌ای رو میتونیم پیدا بکنیم که بالاتر باشه و زودتر متوجه بشیم که این اتفاق میفته. تحلیل 4 ساعته رو برای شما آوردم، بتونیم بریم تو 4 ساعته که بتونیم با جزئیات بیشتری همه چیز رو ببینیم. ببینید تو تایم فریم 4 ساعته ما این پاز رو داشتیم دیگه، این پازی که دهانه بود. من یه بار دیگه دیلی رو به شما نشون بدم. ببینید تو این دیلیه
ببینیم این دیلیه، دهانه‌ای که اینجا تشکیل داده خیلی واضح نیست، مجبوریم بریم تو تایم فریم 4 ساعته محدوده رو به دست بیاریم و درب ورود این پاز رو مشخص بکنیم. هنوز این گره 100% نمیتونم بگم فلگ لیمیت یا فلگه، اما بر اساس اون 4 تا روش سوپر ادوانسی که به شما گفتم فعلا از دیدگاه من فلگه، چون من هیچ گونه نتونستم اثبات بکنم که این فلگ لیمیته. به نظر من یک فلگ و پازه و قیمت اگه ازش از دروازش رد بشه احتمال اصلاح تا همون معادی $50,000 رو خواهیم داشت. پس معادی 65120 رو گفتیم قبل اون میتونیم یه در دیگه پیدا بکنیم و زودتر متوجه بشیم. پس میریم تایم فریم پایینتر، این پاز رو دربش رو مورد بررسی قرار میدیم. ما برای اینکه درب ورودی پاز رو در حالت صعودی به دست بیاریم باید از پشت ردیابی بکنیم به دست بیاریم، اما الان چون پشت نداره از یه سری مشخصات استفاده میکنیم. معمولا دربهای ورودی و خروجی یک فلگ لیمیت هستند. اینا رو من توی حتی مقدماتی هم توضیح دادم. حالا ما اگر بریم تو تایم فریم پایینتر توی 4 ساعته مشخص میکنیم این خطچین یا دشی که میبینید درب خروجی و شکست سقف هست. ببینید گره قیمت رو هولد کرده، چون قیمت رو هولد کرده و باز این خودش دهانه اینه چون هولد کرده و فلگ لیمیت هستش، میتوانیم درب ورودی کل پاز در نظرش بگیریم چون هولد کرده و درب ورودی خب وقتی هر چیزی هولد بکنه فلگ لیمیت دیگه. به این صورت میتونیم تشخیص بدیم که درب خروجی این پاز خواهد بود. پس بنابراین کف این درب ورودی برای ما خیلی مهم هستش. یعنی چی؟ قیمت $72,000 و 700. دوستان اینا رو یادداشت کنید. این ویدیویی که من برای شما گذاشتم باید حداقل 1000 بار ببینید که ببینید چقدر ارزشمنده این نوع تحلیل کردن و اینقدر قشنگ میتونید چارت رو بفهمی. ببینید دوستان، پس درب ورودی برای این فلگ تو این تایم فریم، تو تایم فریم قبلی من درب ورودی رو این میدیدم و هنوزم چون این فلگ پشت نداره نمیشه 100% گفت آیا این درب ورودی 100% یا این درب ورودی 100%. موقعی میتونی درب ورودی به این پاز رو 100% تشخیص بدی که پشت داشته باشه. اگه نداشته باشه، ببینید دوستان ما 2 تا گره داریم، هر دو هولد داره. خب هر دو هولد داره و بر اساس چیزایی که داخل پاز من دیدم اینو به عنوان درب ورودی این پاز در نظر گرفتم و حتی به عنوان اینر هم میشه در نظر گرفت. یعنی در واقع سوآپ اینر هستش و معمولا اینرها گاهی اوقات درب ورودی یک پازن، گاهی اوقات اینرها درب ورودیان، گاهی اوقات دهانه‌ها درب ورودیان. این حالت‌های مختلفی از یک فلگ هست که میتونیم توی دوره ادوانس و سوپر ادوانس در موردش صحبت بکنیم. پس بنابراین 65120 قبل اینکه بشکنه باید 72700 بشکنه و میتونم با احتمال 80% به بالا، نمیتونم 100% بهتون بگم، اگه 72700 بشکنه احتمال اینکه 65120 بشکنه زیاد هستش، اما ما صبر میکنیم با اطمینان کامل 65120 بشکنه که مطمئن بشیم میخواد پاز باز بشه. ولی شکستن 72700 اولین پی ای ما خواهد بود و میتونیم منتظر شکست 65120 باشیم. تو این تایم فریم دیگه بالاتر از این قیمت چیزی نداریم جز اسپاک. هیچ چیزی ما اینجا داریم نمیبینیم. پس باید بریم تو تایم فریم 15 دقیقه بقیه داستان رو مورد بررسی قرار بدیم. خب دوستان، تایم فریم 15 دقیقه رو دارید میبینید دوستان. تقریبا از $77,000 به بالا. اول اینکه چیزی که این پایین میبینیم این همون دهانه است. ما اینجا یه پاز داریم، یه پاز سی پی داریم که به صورت سی پی رفته بالا. این همون دهانه است که گفتیم کفش رد بشه، احتمال داره بریم پایین تر. اما از محدوده $76,000 به طرف بالا ما چیز خیلی خاصی داخل چارت نداریم و من 2 تا گره میبینم که قیمت رو هولد کردن. ما یه پاز کوچیک اینجا داریم، یه گره کوچیک داریم که با شک میشه گفت بهش یک فلگی هست. یه گره درب خروجیشه هولد کرده، به عنوان یک فلگ میتونیم در نظر بگیریم. یک فلگ لیمیت، یه قیمت، یه گره اینجا داریم که یک ما قیمت رو هولد کرده و معمولا پاز بین دو گره است که قیمت رو هولد کرده میتونه وجود داشته باشه و اینجا میتونیم ما یک فلگ تشکیل بدیم. پس کف
کف 83499 تقریبا 83000 رو بذار اصلا خودش کلیک بکنم خودش مشخص میکنه، اینجوری بهتره. 83567 اگه بشکنه احتمالاً قیمت تا محدوده 81000 80000 دلار بیاد. و اگه یادتون باشه ابتدای ویدیو گپ CME ما هم محدوده 80000 دلار بود. پس بنابراین اون گپه به خاطر این پازیه که اینجا وجود داره و با اون گپه با این پاز RTM تقریبا توی محدوده قرار دارن و ما برای اینکه اون گپه رو پر بکنیم ابتدا واسه درب بالای این پاز رو بشکنیم، یعنی 83567 رو بشکنیم تا بتونیم این پاز رو پر بکنیم. پس اگر قرار باشه قیمت با توجه به اینکه روانشناسی بازار هم به ما داره میگه احتمالاً ما سقف‌های جدیدتری هم احتمالاً داشته باشیم بالای 90000 حتی احتمالاً از این محدوده بتونه قیمت بره، یعنی این خط دش ما زیر 78000 دلار احتمالاً نخوره و بعد اینکه این پر بشه قیمت شروع بکنه به حرکت. چیزی که توی سقف میبینیم من تقریبا 1 ساعت و نیم الی 2 ساعت پیش بود که یک سیگنالی داخل چنل گذاشتم. بچه‌ها دوستان ابتدای ویدیو گفتم دیگه، دوستانی که دوست دارن این سیگنال ها رو ببینن، تحلیل ها آپدیت هاشو ببینن، ارزایی که معرفی میکنم و ببینن، همشون رو ببینن، RTM یاش تریدر سرچ بکنید هست. الان من اینجا یه اسکرین شات هم براتون میبینم، سیگنال ها رو براتون میذارم. قیمت اینجاها بود، تقریبا قیمت اینجاها بود. گفتم که ستاپ سیکرت سیگنال فلیپ داره اجرا میشه، داره شروع میکنه به تاییدیه دادن. به محض اینکه تاییدیه بده ما به عنوان فیوچرز میتونیم یه سل ازش داشته باشیم که دقیقاً سل ما رو داد. ما توی اگه یادتون باشه من این ستاپ ها رو به شما نشون بدم دقیقاً کجا هستن. دوستانی که میخوان ستاپ ها رو ببینن و سوال میکنن این ستاپ ها کجا بارگذاری شده، تو قسمت پلیلیست اگه برید، قسمت پلیلیست برید، من دوباره یه ستاپ های RTM دارم که 2 تا ویدیو توشه که 28 تا ستاپ توش توضیح دادم و در آینده ستاپ های سوپر ادوانس هم توش قرار خواهم داد. پس از این قسمت میتونید به این ستاپ دست پیدا بکنید، لینکش رو تو قسمت توضیحاتم براتون قرار میدم. پس بنابراین یکی از اون ستاپ های 28 ستاپ اوجوبه که واقعا اوجوبه هستن و میتونن واقعا وین ریت بالای 65 رو به شما بدن. یه سال و نیم رو اون ستاپ‌ها کار بکنید تا چشاتون عادت بکنه آنچه که در چارت می‌بینید. من به محض اینکه اینجا دیدم قشنگ چشم دیدم یه گره ایگنور شده اینجا ما داریم. ببینید ایگنور شده، گره ایگنور شده، قیمت رو هولد کرده تا اوریجین، سیکرت سیگنال نوع 2، یک مطلب مقدماتی کاملا ساده. وقتی که این اتفاق میفته و های بالاتر میزنه، اولین ورودی ما تو RS ببینید چند پیپ زیرش داد، RS تشکیل داد، هولد داد پایین. تقریبا یه اگه شما استاپ رو پشت اینم میدادید یه استاپ خیلی کوچیکم بود، اتفاقا تقریبا 1/45 تا اینجا میگرفتید تا لبه این پاز اومد پایین. پس اینجا به راحتی تو لایو بازار من دارم اون 28 ستاپ اوجوبه رو به شما دارم میگم. پس توی تایم فریم 15 دقیقه اگه قرار باشه به نظر من قیمت برگرده یا از این محدوده 84000 دلار که گپه رو جا بذاره اصلا بهش نرسه، یا محدوده 79 الی 80000 دلار میتونه محدوده باشه که قیمت بره. حالا برای اینکه قیمت به محدوده 79 80000 دلار برسه اول باید اینو بشکنه. این خودش یک بالا پایین یک پازیه که در آینده قرار تشکیل بشه و اینجا میتونه یه پاز تشکیل بده. اوکی، پس ابتدا بایستی این محدوده بشکنه، یعنی تا 83565 نشکنه ما نمیتونیم بگیم داره میره برای گپ و ممکنه از همینجا بیاد همینجا یه پاس تشکیل بده بره بالا. پس توی 2 تا محدوده میشه به بای فکر کرد. یکی همین محدوده 8345000 دلار البته با پی ای بعد اینکه کفسازی تاییدیه داد به ما، و 2 در محدوده 79 الی 80000 دلار به بای میشه فکر کرد. خب دوستان، من سعی کردم از تایم فریم بالا به تایم فریم پایین تمام جزئیات بیت کوین رو برای شما توضیح بدم. سعی کردم به زبان ساده توضیح بدم. خیلی از مسائل هست که نمیشه کامل توضیح داد به خاطر اینکه خیلی پیچیده میشه. بخوام اگر از مقیاس و پاز و اینا صحبت بکنم، سعی کردم به زبان ساده، به زبانی که قابل فهم باشه برای شما توضیح بدم. خیلی از دوستان ممکنه بپرسن اینا رو از کجا میشه یاد گرفت.
پلیلیستاشو براتون گذاشتم، میتونید ببینید. ادوانس و سوپر ادوانسش هم که فیلتر قرار میدم و دوستان رو دعوت میکنم به صورت کاملا رایگان، اونا رو هم بهشون آموزش خواهم داد برای تشکیل همون اهدافی که از 15 ماه پیش ما شروع کردیم. تشکیل اتاق ترید 100% به فکرش خواهم بود که با بچه‌ها بتونیم با هم دیگه رشد بکنیم، هر آنچه که بلدیم در اختیار هم قرار بدیم. چه بسا که تو این دوره آموزشی 15 ماهه رایگان خیلی چیزا از دوستان یاد گرفتیم، دوستان خیلی خوبی پیدا کردیم و انشالله ادامه خواهد داشت. یه مقدار سرم شلوغ شده، به زودی هرچه تمامتر سعی میکنم که ادامه آموزش‌ها رو با هم دیگه داشته باشیم، اما با یه سری شرایط خاص. همونجوری که دوستان برای اولین بار این ویدیو رو میبینن، نوع تحلیل من بسیار متفاوت خواهد بود. ما از هیچ گونه اندیکاتور و اسیلاتوری یا اوردر بلاکی یا هر گونه الگوی خاصی استفاده نمی کنیم و فقط از خود قیمت و این که میبینیم قیمت چطوری حرکت کرده، از کجا اومده، به کجا داره میره، شکلش، حرکتش، نزدیک شدنش، اینگالف ها، فیک اوت ها و پازها و مقیاس ها استفاده خواهیم کرد که عمق چارت رو به ما نشون خواهد داد. لیستا رو برای شما قرار دادم، دوست داشتید میتونید ببینید. حتما چنل تلگرام منو داشته باشید برای اینکه سیگنال هایی که قرار میدم استفاده بکنید، یا ارزایی که معرفی میکنم حتما استفاده بکنید. گاهی اوقات من آپدیت تحلیل چارت رو نمیتونم سریعا ویدیو بذارم، داخل چنل میذارم RTM یاش تریدر. اگه اینجور تحلیل ها رو دوست دارید، اگه دوست دارید واقعا اینجور تحلیل ها بیشتر قرار بگیره، بستگی به حمایت شما داره. هرچی حمایت بیشتر باشه من سعی میکنم دوباره این تحلیل ها رو بذارم، چون وقتی آدم یه تحلیل رو میذاره و استقبال نمیشه، یه مقدار آدم انرژیش کم میشه، میگه خب وقتی کسی نمیده برای چی باید این تحلیل ها رو بذارم. بنابراین هرچه حمایت ها بیشتر باشه سعی میکنم از اینجور تحلیل های آموزشی، من معمولا تحلیل هام آموزشیه. تحلیل به این جوری نیست که علتشو میگم. خیلی از دوستان میگن آره این اومد اینجا شکست، یعنی داستان گذشته رو دارم میگن و هر آنچه که همه میتونم ببینم. من سعی میکنم تحلیلم آموزشی باشه و یه چیزی از توش در بیاد، فقط حرف زدن نباشه. سعی میکنم از این تحلیل‌های آموزشی براتون بذارم، به شرطی که واقعا حمایت خوب باشه. دوستانی که برای اولین بارم این ویدیو رو میبینن، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. ما اینجا با یک روش نوینی تحلیل میکنیم چارت رو، به یک روش نوینی درس میدیم و کاملا رایگان، لازم هم نیست که هزینه‌ای داشته باشید. بسیار بسیار سپاسگزارم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم که به داده هاتون اضافه شده باشه، یک نکته آموزشی یاد گرفته باشید. از اینجور ویدیوها قول میدم خیلی بذارم، بازم میگم بستگی به حمایت دوستان داره. امیدوارم که از این ویدیو خیلی با هم دیگه بسازیم و در معرض نمایش قرار بدیم که بچه‌ها بتونن استفاده بکنن. روز خوش، روزگارتون طلایی.